سلام به تمام مردم تاجیکستان. با مقصد برطرف و ریشه‌کن نمودن کل نافهمی ها، شک و شبهه و معلومات های بر دروغ عاید فعالیت کمیسیون نمایندگان جامعه شهروندی ولایت مختار کوهستان بدخشان عبارت از 44 نفر و عاید فعالیتمان به هموطنانمان چه در حدود جمهوری تاجیکستان و بیرون از آن معلومات های درست و دقیق را دسترس می نماییم. ما یگان قوه و یا حرکت سیاسی نیستیم و یگان مقصد سیاسی نیز نداریم. اگر یگان کس و یا قوه جنایت پیشه ما را اداره می کرد، عمل ساختن یگان مقصد سیاسی می داشتیم و یا نیت صادر نمودن جنایت، خللدار و ویران نمودن صلح آرامی جامعه و دولت می داشتیم، ما از منبر دیگر طلبات و دعوت را عملی می نمودیم. اما دعوت ما از مردم فقط برای حمایت صلح و تنجی، عدالت و قانونیت و امانی جامعه و دولت بود و خلاص. با این گفته ها هزاران ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان شاهد و دهها نوارهای ویدیویی همچون دلیل دسترس خلق هستند تصدیق می نمایند. ما در دایره و چارچوب قانونگذاری جمهوری تاجیکستان مسئولیت به جوابگری کشیدن گناهکاران در کشتار شهروندان زیوبکوف گلبدین، امیرشاه توتشو و مرودبکوف گلنظر و دهها زخمی شده از تیر یراق آتشفشان در میدان اسماعیل سامانی شهر خاروخ کار را تا تمام زینه های بالایی مقامات قدرتی تا رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان و کمیته های دخلدار سازمان ملل متحد برا میمانیم. تنجی و امانی ملت و دولت، یکپارچگی وطن عزیزمان تاجیکستان، صلح و ثبات جامعه، ترتیبات حقوقی و قانونیت، برابری در نزد قانون و عدالت سودی مقصد و مرام ماست. تشکر به دقتتان. 25 نوامبر سال 2021 در وقت گذراندن عملیات اپراتیوی جستجویی از طرف کارمندان دولتی امنیت ملی واقعه مدهش رخ داده بود که در آن مرحوم زیوبکوف گلبدین دستگیر کرده نشده بلکه به هلاکت رسانده شد. طبق ماده 5 سرقانون جمهوری تاجیکستان انسان حقوق و آزادی های او ارزش عالی می باشند. حیات، قدر، ناموس و دیگر حقوق های فطری انسان دخل ناپذیرند. حقوق و آزادی های انسان و شهروند را دولت اعتراف، رعایت و حفظ می نماید. طبق ماده 18 سرقانون جمهوری تاجیکستان هر کس حقوق به حیات دارد. هیچ کس نمی تواند از حیات محروم کرده شود با استثنا حکم سود برای جنایت مخصوصا وزنی. دخل ناپذیری شخص را دولت کفالت می دهد و هیچ کس شکنجه، جزا و مناسبت غیر انسانی روا دیده نمی شود. مورد آزمایش مجبوری طبی و علمی قرار دادن انسان منع است. متاسفانه تمام گفته هایی که در بالا ذکر شدند نسبت کشته شدگان پایمال شده. گردهمایی تاریخ 25 تا 28 نوامبر به طور استخوایی در زمینه هیجان سختی رخ داده در آن شهروندان جان باختند. در بدخشان بدبختانه جان انسان هنوزم ارزشی ندارد. مردم در میدان یگان فکر غصب حکومت را نداشتند، ولی متاسفانه کارمندان حفظ حقوق این مسئله ها را بهانه کرده تیرباران کردن مردم را سر کردند. برای پیشگیری کردن بی‌ترتیبی ها در جای گرد آمدن آدمان واسطه های زیاد وجود داشتند. آنها باید طبق دستورالعمل نظامی در چنین واقعه ها استفاده از سپر و دوبینکا، تیرهای رزین، گاز اشک‌آور، ماشین سوختار خاموشکنی، استفاده از آب و غیره عملی می‌کردند. در جای حادثه یگان نمایندگان رسمی حکومتی، رئیسان ناحیه‌ها و محله‌ها، وکیلان خلقی، رئیسان شهر و ولایت و پیش مردم جمع آمدن نآمدند. جامعه شهروندی که در سال 27 نوامبر از طرف خلق و حکومت برای به ترتیب آوردن گردهمایی در میدان اسماعیل سامانی تشکیل شدیم. ما را یگان کس مخالف حکومت و قانونیت نفهمد. مقصد ما صلح و ثبات، تنجی و آرامی می باشد. ما یگان مقصد غصب حکومت و دعوت نمودن تظاهرچیان و صادر نمودن جنایت نداشتیم. طلبمون همین می باشد که هر یک جنایت باید با حکم سود
حال و فصل خود را یابد. در نزد قانون هر یک شهروند منصبدار باشد یا شهروند عادی یک خیل جوابداری دارد. از بی‌طرفی کارمندان حکومت و مسئولین در عموم اداره نمودن گردمگان را باید کسی به عهده می داشت. از این لحاظ ضرورت تشکیل دادن نمایندگان جامعه شهروندی را مردم ضرور شمرده از بین خود شخصان فعال را پیشبری نمودند. در این مورد مسئولین حکومت نیز به تشکیل نمایندگان جامعه شهروندی نیاز داشتند، چون که یگان فرد یا گروه اعتدال آوردن وضعیت را به دوش نگرفت. بعد از تشکیل شدن نمایندگی جامعه شهروندی، مکالمه بین نمایندگان جامعه شهروندی و حکومت با وقوع پیوست. در مکالمه گروه شهروندی بین مردم و حکومت میانرو شدند. در بررسی طلبات‌های حکومت و تظاهراتچیان سامگذار شدند. طلبات از طرف حکومت چنین بودند: یکم، گشادن راه بین المللی کلما خاروخ دوشنبه. دوم، ترک میدان اسماعیل سامانی از طرف تظاهراتچیان. طلبات‌های حکومت در یک لحظه اجرا شدند. از طرف گرد آمدگان 6 طلبات پیشنهاد گردیدند: یکم، عفو تظاهرات. دوم، تشکیل نمودن گروه تفتیشاتی از طرف نمایندگان جامعه شهروندی. سوم، از پاسگاه‌ها در درون شهر و بیرون از آن فعالیت می‌کنند سلاحداران را به مقام دائمی برگردانند. چهارم، به زودی گشادن اینترنت. پنجم، از کار گرفتن سردار کمیته دولتی امنیت ملی در بدخشان. ششم، از تلویزیون بدخشان نمایش ندادن اخبارات بر دروغ و یک طرفه. حکومت همه طلبات‌ها را پذیرفت، فقط 2 تای آنها را اجرا نمود: یکم، عفو نمودن تظاهرات. دوم، تشکیل نمودن گروه تفتیشاتی. دیگر طلبات‌ها به اعتبار ماندند، از جمله اینترنت تا حال گشاده نشده است، پاسگاه‌ها باشد برعکس پرزور شدند، سردار کمیته دولتی امنیت ملی در ولایت مختار کوهستان بدخشان از وظیفه آزاد نشده. از روزهای اول همکاری نمایندگان جامعه شهروندی با حکومت مانع‌ها از طرف کارمندان حکومت سر زدند. بعداً حکومت از قبول نمودن ما را همچون نمایندگان جامعه شهروندی برای محاکمه کردن طلبات‌های دیگری مردمی سرکشی و خودداری کرده ایستاده. به مردم ولایت‌های سغد و ختلان، رشتان زمین، ناحیه‌های تابع جمهوری و مردم تاجیکستان بیرون از جمهوری برای دستگیری معنوی تشکر و سپاس خود را بیان می‌نماییم. از آن جمله همدردی بیان کردن، متحدی نشان دادن، بی‌طرف نبودن، همفکر بودن، وحدت و یکدلی کل تاجیکان را نشان دادند. تشکر.